با درود از استودیوی مرکزی رادیو آزادی، شما برنامه خبری 13 فوریه را تماشا دارید. قبل از آن که به خبر و گزارش رو رجوع کنیم، به سرخط موضوع امروز توجه نمایید. کارهای فهماندهی را نادرست فهمیدند. کمیته کاربوزنان میگوید حجاب زنان را نکشیده است، بلکه هدف ترغیب لباس ملی بود. ما تنها وقتی که تجربه میبریم همه وقت میگیم که رومالتون تاجیکانه بندید. او خودش را با گوگرد آتش زد. مقامات انتظامی ولایت سوخت قضیه جنجال برانگیزی زن سالخورده در ناحیه عینی را شهر داد. و اکنون واگن ها را هم نمیمانند. بیش از 100 واگن باری تاجیکستان در ایستگاه های راه آهن ترکمنستان درمانده است. کمیته زنان تاجیکستان میگوید کارمندان آنها حجاب هیچ یک زن را از سرش نکشیدند. این موضوع امروز در نشست مطبوعاتی مطرح شد و مسئولان این نهاد گفتند سال گذشته 48 گروه کاری یک جایه با مقامات انتظامی ریدهای فهماندهی سر و لباس گذراندند. در پی این ریدها که در مناطق مختلف تاجیکستان صورت گرفت، برخی زنان حجاب پوش شکایت کردند که از آنها طلب شده است روسریشان را نه به طرز حجاب بلکه به طرز ملی، یعنی از پشت سر بندند. در این بین مسئولین کمیته زنان میگویند برخی در جامعه کارهای فهماندهی آنها را نادرست برداشت کردند. رومال تاجیکانه هم سیر است، سطر است، یعنی سرپوشانی سر است و هیچ کس که از جانب کمیته کاربوزنان و عائله نگفتند که مثلا سری لوچ گردید یا سرتون لوچ کنید. ما تنها وقتی که تجربه میبریم همه وقت میگوییم که رومالتون تاجیکانه بندید. در همین حال ایدیگل قاسمزاده رئیس کمیته زنان در پاسخ به سوال آنکه تا کجا منع ورود زنان سطرپوش به مؤسسه‌های دولتی قانونی می شود گفت دستور عمل لباس‌ها الکی تهیه شده است. در ادامه نشست خبری رئیس کمیته همچنین در مورد حضور زنان در معرکه‌های سیاسی نظیر انتخابات پارلمانی و پرزیدنتی حرف زد. سرویناز روح‌الله در همین باره گزارش می‌دهد. یک مسئول کمیته زنان و عائله تاجیکستان میگوید هیچ زن به خاطر احترام به پرزیدنت نباید نامزدی خود را به انتخابات قریب الوقوع پرزیدنتی پیشنهاد نماید. برای ما چی نمیرسد که در یک عرصه سیاست مثلا مبارزه بریم با یک پیشوایی که خودش الکی مردم انتخاب کرده است ارزنده ترین است. سال آینده دوره دوم 7 ساله پرزیدنتی امامعلی رحمان به آخر میرسد. ایدیگل قاسمزاده رئیس کمیته کاربوزنان و عائله تاجیکستان هم درباره شانس نامزد شدن یک زن در انتخابات سال 2020 زیاد صحبت نکرد. دیدم میبرویم اگر شخصونی در حقیقت سزاوار باشه پیشنهاد می‌کنیم برای چی؟ این مقامدار دولتی با فرار از این سوال گفت تلاش میکنند در انتخابات پارلمانی از حساب زنان نامزد پیشنهاد کنند. محترم امامعلی رحمان شخصا خودشان سفارش دادن با من همچون رئیس کمیته که از حساب زنها نیز به نامزدی پیشنهاد نمودن. من وظیفه دار هستم و کوشش میکنم از حساب زنها به نامزدی و وکیلی در انتخابات برگزار گردیده پیشنهاد نمویم. مردم تاجیکستان 7 مراتب پرزیدنت انتخاب کرده است و فقط یک بار داوطلب این مقام زن شده است. آیین حال با نظر و حقوق شناسی تاجیک سال 2013 از جانب اتحاد نیروهای اصلاحات خواه پیشنهاد شد. برخی تحلیلگران هم میگویند هنوز جامعه مرد سالار تاجیک برای قبول زن به حیث رهبر در کرسی پرزیدنتی آماده نیست. میگوییم که تاجیکستان دولت دموکراتی است و پگاه تواند که مثلا این پرزیدنت خودش یک وظیفه بسیار مسئول است. یک نفر زن پرزیدنت شد این بر محل است. کارشناسان میگن هنوز فرهنگ سیاسی زنان در منطقه‌های گوناگون کشور به سطح ضروری نیست و جامعه نیز فکر میکند زن نمیتواند یک کشور را اداره کند. بعضی از آنها هم این را اعتراف میکنند. وکیل پارلمان شده میتواند اما پرزیدنت نه. اما برخی به زنان تاجیک باور دارند. میگه که اگر گویی که بتوانم برا بکن که بتوانم، اگر نتوانم برا بشین که نتوانی. من گمان میکنم که این گپ ها را پرستان در کار باید که قدرت و توانایی زن تاجیک رو یک بار دیگر بینیم و شاهد شویم. تحلیلگران میگن هنوز انتخاب زنها به وظیفه های دولتی در تاجیکستان به خاطر رعایت برابری زن و مرد است و در خود زنها نیز هنوز خواهش حضور در معرکه های بزرگ امثال انتخابات پرزیدنت شکل نگرفته است.
البته تو انتخاب پارلمانی و پرزیدنتی هنوز وقت داریم، اما حالا رو آریم به مشکلاتی که امروز زنان با آن مواجهند. رئیست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت امروز در نشست خبری به قضیه پرماجرای خودسوزی زن سالخورده داخل کرد. این حادثه که در بازداشتگاه رخ داده بود باعث به برکناری 3 کارمند انتظامی شده بود. هرچند خود مقامات گفتند استاد قربانوی سالخورده دست کم 3 دفعه با جرم افباشی و تحقیر نماینده حکومت محکوم شده است. ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت حادثه پرسر و صدای سوختن یک زن 68 ساله را در بازداشتگاه میلیسه ناحیه عینی شرح داد. قدرت الله نظرزاده سردار این ریاست روز 12 فوریه گفت استاد قربانوی زمان انتقال یافتنش به بازداشتگاه استرفشن با راه آتش زدن قصد جان خود کرده است. بدونیم در وقتی خچه بیمار گفت دکترها را فریاد کردن باید ما او را یک مرتبه باید ما از تشخیص میگذراندیم. در همون حالت تشخیص داشتن از کدوم اتاقی یک قطعی گوگی در گرفتگی که خواست که خچه آتش استاد قربانوی ادعا داشت که او را کارمندان میلیسه عینی 2 ینور حبس و شکنجه کردند. بالای اشکمم که من گریج من انمی اول سر کردن من در چرزنی نکنید گریج مکفت اینا من ابالم سوار شدنه به اجازت من مادر 70 ساله من شرم داشتم. من حیا زر کرد ازار من کشیدن من همینجی پای من اکل زدن. استاد قربانوی می گفت گویا این عمل را کارمندان میلیسه بعد از نپذیرفتن گناهش کردند و محض در همان تهخانه کرته‌اش در بدنش آتش گرفته است. چون او بعد سوزان دارو بیهوش شده بود نمیداند چرا آتش گرفت. یا سود من جیغ زند بدو گفت که تو به من سنگسی دادم نکرده من هم تو یک بار برده من در ترمه سر کرد همین روز به رسوندن من. مقامات میگویند استاد قربانوی به غصب زمین گناهکار می شود. این زن خود را گناهکار نمی حسابید و میخواست پروندهش بازنگری شود. بحثم همین که همین 6 کسی که من همین روز به رسوندن و جوابگیری کشیده شود. در ریاست کارهای داخلی ولایت سوخت گفتند 3 کارمند که در انتقال خانم قدرتوی به بازداشتگاه به خنک نظری راه دادند از مقامات پلیس رانده شدند. موافق قانون قبول شده از طرف خیلی روی پروکراتورا امروز تفتیشات ادامه دارد. بینندگان عزیز اکنون توجه کنید به یک اعلان. رادیو آزادی روزی گذشته بخش اول سلسله گزارشی تاریخی را زیر عنوان ریگ اومو 300 سال نخست اسلام در ماوراءالنهر در آزادی ویدیو و وبسایت رادیو آزادی نشر کرد. پیشنهاد میکنیم که این فیلم را تماشا کنید و نظر و پیشنهاد خود را ارائه دارید. ما برنامه را ادامه می‌دهیم. در پی راهبندان ترکمنستان بیش از 100 واگن مال و کالاهای تاجیکستان در ایستگاه‌های راه آهن این کشور و هم ازبکستان بند مانده است. راهبندان اشقاباد تنها با قطارهای بارکشان تاجیکستان محدود نمی‌شود، بلکه ماشین‌های بارکشان خود تاجیکستان همچنان اجازه عبور از قلمرو ترکمنستان را ندارند. مقامات ترکمن از روز 4 فوریه امسال به این طرف اجازه ندادند که ماشین‌های باربر تاجیکستان به قلمرو این کشور وارد شوند. همکارم عبدالله شروف با آموزش این موضوع مشغول بود و حالا با ما در استودیو است و آماده صحبت. عبدالله سلام. خب نخست درباره این واگن ها بگو در کجا درماندند و در داخلش چه بارها دارد که باید به تاجیکستان برد؟ سلام شهلا. بنابر سنده که روز 12 فوریه دسترسی رادیوی آزادی شد، بنابر قبول نکردن اداره راه آهن ترکمنستان در 7 ایستگاه 108 واگن بارکشی تاجیکستان درمانده است. در این سند گفته می شود واگن ها در ایستگاه های راه آهن ترکمنباشی، سرخس، مری، تلی مرجان، امودریا و کلیف ایستادند. در داخل واگن ها مال و محصولات گوناگون نیازی مردم در تاجیکستان از جمله روغن پخته، قیام شیر، مواد سوزشواری و سنگ مرمر و کوکس یک اشیای خام ضروری شرکت آلومینیومی تاجیکستان تالکو بوده است. و این بار اول نیست که ترکمنستان به یگان شرح رسمی گذاشتن ماشین های بارکشان تاجیکستان را
از قلمروش منع میکند و باید گفت که از 108 واگنی درمانده 29 واگن در داخلش کاکس دارد که باید به تاجیکستان برسد. این تنها شماره واگن هایی است که تا سنه 8 فوریه بنابر راهبندان ترکمنستان درماندند و شماره واگن ها روز به روز بیشتر می شود. در اداره راه آهن تاجیکستان هم در صحبت با رادیو آزادی گفتند که واقعا این واگن ها در ترکمنستان هستند درماندند، ولی آنها از همتایان ترکمن خود در مورد سبب های این راهبندی تا هنوز پاسخ مشخصی نگرفتند. خب عبدالله، راهبندان ترکمنستان اینک بیش از 10 روز بازیدامه دارد. آیا جانب ترکمنستان در این باره شهری داده است که چرا چنین میکند؟ شهلا جانب تاجیکستان میگوید تا هنوز هیچ پاسخ رسمی از مقامات ترکمنستان دریافت نکردند. دیروز هم سراج‌الدین محریدین وزیر کارهای خارجه گفت در سطح‌های گوناگون به همتایان خود مراجعت کردند ولی تا به حال پاسخ نیست. وزیر گفت تاجیکستان و ترکمنستان عهدنامه شریکی استراتژی امضا کردند و نباید در فعالیت یکدیگر مانع ایجاد کنند. چون ترکمنستان درباره این لب وا نمی‌کند، تنها حدس و گمان‌ها وجود دارد که چی عامل‌ها باعث معرکه راهبندان شده می‌تواند. با گفته برخی از کارشناسان که ما هم صحبت شدیم، احتمالاً اشقابات بنابر چندان میل ظاهر نکردن دوشنبه رسمی در ساختمان راه آهنی تاجیکستان افغانستان ترکمنستان رنجیده است و دست به راهبندی زد. اما باز هم این یک فرضیه های کارشناسان است و تا به آخر معلوم نیست که سبب اساسی این راهبندی چی بوده میتواند. خب امیدوار میشیم که این مشکل حل خود را به زودی پیدا میکند و راننده های توجیک از این عذاب خلاص میشوند. تشکر عبدالله برای صحبت. 15 فوریه از بیرون آوردن ارتش شوروی از خاک افغانستان رسو 30 سال پر می شود. یک تعداد فراوان سربازان توجیک در هیئت ارتش شوروی در آن کشور خدمت کردند. این جنگ در دهه 82 مثل هر جنگ برای آنها گران تمام شده. آثار روانی آن در این سربازان همچنان باقی است. خاطرات آن روزها را همکاران ما از تلویزیون نسته شیورمیا از زبان خود سابقه‌داران جنگ و پیوندان آنها شنیدند. این گزارش را کایو مرسیتا تقدیم می‌کند. سال 1980 رستم خوجایف که همگی 18 ساله بود برای خدمت به ارتش شوروی دعوت گردید. او در بخش اکتشافی نیروهای دسانتی در قلمرو افغانستان به خدمت پرداخت. این شهرهایی است که در آنجا مجاهدان را آماده می کنند. آنها تمام عمر در هر گوشه جهان می جنگند. ما باشیم همگی 18 سال داشتیم. ما را 2 و یا 3 ماه تمرین داده به افغانستان فرستادند. بعداً در تجربه جنگیدن را آموختیم. مرگ را با چشمانمان دیدیم. بنابر جوانی ترس فرا می گرفت. والدین به یادت می رسد. در دیوار مهمانخانه رستم خوجایف عکس‌های همخدمتانش آویزان کرده شدند. همسر رستم ماهرو نیز در افغانستان چون ترجمان خدمت کرده است. به نزدمان یک مرد افغانی زخمی آمد. ما به او کمک کردیم. تقریبا 4 ماه بعد وقتی در یکی از دهه‌ها کمک گومانیتری می رساندیم به ما حمله کردند. در رو برویمان همان مرد افغان پیدا شد. او دستانش را بالا برداشت و تیرپرانی خاتمه یافت. او به من گفت بروید، ما از آن دهه بدون یگان قربانی برآمدیم، ما را کسی نپراند. در این خانواده دائم درباره دوستان و همخدمتان و شناسایی که در جنگ کشته شدند یادآوری میکنند. فرمانده از ما زیارت کرد. همین لحظه که از پل گذشت از 2 پای محروم شد. کماندیران هم می روند، سربازان قطاری هم می رفتند. هر عملیات با مرگ 2، 3 و یا 4 نفر انجام می یافت. در سالهای مختلف 3 فرزند شکربای سعیدوف در افغانستان جنگ کردند. او تا به حال به اشک چشم لحظه گسیل آنها را به جنگ به یاد آوردن نمیتواند. گفتم 3000 هفت آمد داد یاتنی مال گرفت بردم بمیکشم. گفتم میونست گفتم آمد بردم همجا مال گرفت بردم مزاری پاترم میگن همجا. 3000 افغانستان رفت خدمت آمد. عبدالرسول پاسدی افغانستان در تاجیکستان جنگ تاجیکستان. همه پسران شکربای در قسمهای مختلف نظامی خدمت کردند. چیکار کردم زمستان بود. هم وای پیشدم کاستم اسنایپر گرفته پریدم کوبا. همونجا من زخمی شده بودم. همون رو دیدم.
نگاه سپتال بیام مسپید نگیدیم اینجا برف بلند بود کاروان نمیاد ورتلو دیگه نمیپرید. این برادران داوطلبانه برای خدمت به افغانستان رفتند، زیرا باور داشتند که برای حقیقت می جنگند. طرز حیاتی زندگیشون، رفتارشون همشه ما درس دادن، لیکن طرز حیات زندگی ما تماما دیگر، مثال زبان یک باشدم طرز حیات دیگر بود. ما در دوره شوروی ما برای وای همه شوروی بودیم، فرق نداشت برای وای که تاجیک هستی، ازبک هستی، روس هستی. امروز به عیادت بیبی رجب سعیده و همسر شکربای از جمعیت وتران ها آمدند تا اینکه به مناسبت 30 سالگی بیرون برآوردن نیروهای شوروی افغانستان مدال سپارند. این نشان سرسینگی به پسرش داده شده است. بیبی رجب به خاطر آوردن آن سالهایی را که فرزندانش در افغانستان جنگیدن دوست نمی‌دارد. خالتم 50 کس پیش در بالتبا همش بچه‌ها، کلین‌ها، دخترها، نیبرها. جورابای خالوف رئیس جمعیت وتران‌های شهر تورسونزاده است و در گروه ویمپل اتحاد شوروی خدمت کرده است. درباره خدمتش نقل کردن را دوست نمی‌دارد، اما عاید به فعالیت جمعیت با میل تام صحبت می‌آراید. در اتاق کاری او دائم هم خدمت‌هایش جمع می‌آیند و در همین جا او خریطه، پرچم و البته صورت‌ها را نگاه می‌دارد. من به خانه آنها زنگ می زدم. آنها 10-15 سال نبودند. بعضی والدین، برادران و خواهران الکی آنها را فراموش کردند. من عکس های 3-4 نفر را پیدا کرده چاپ نمودم و در دیوار چسباندم. 18 سربازی فوتیده. در عرفه 30 سالگی ختم جنگ افغانستان، جورابای حیات فعال جمعیت را جمع می‌آورد. آنها یک جا برای گلگزاری بر پایه مجسمه جنگ بزرگ وطنی به باغ غلبه می روند، زیرا با گذشت 13 ساله به خاطر سابقه‌داران جنگ افغانستان مجسمه نگذاشتند. با امید دریافت خبرهای خوب برنامه امروز را پایان میبریم. شما تا نشر نوبتی برنامه خبری امکان دارید فردا صبح بر وقت نوید بامدادی را تماشا کنید. در این برابر آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب با نوار و گزارش‌های جالب دارد. وبسایت رادیو آزادی www.azadi.org نیز در خدمت شماست. همچنین ما در شبکه‌های اجتماعی هم صفحه داریم. تا ملاقات فردا، خدا نگهدار هر یک شما عزیزان باشید.